سلام، من سامانم و توی این ویدیو قراره با هم دیگه درس تنسی از کتاب انگلیش فایل یک ویرایش سوم رو یاد بگیریم. حتما تا آخر ویدیو بمون چون میخوام لایک و سابسکرایب تو به دست بیارم. این درس روی شالوده های درس قبلی میسازه و میاد بالاتر. اون قضیه بی گوینگ تو که توی درس قبلی یاد گرفتیم رو میخواد یکم پر و بال بهش بده. میخواد برای پیش بینی آینده بهمون یه چیزایی درس بده. مثلا میخواد بهمون یاد بگه که تو معروف خواهی شد چه جوری میگیم. توی درس قبلی یاد گرفتیم که مثلا قرار شام بخورم، قرار نهار بخورم و چه جوری بگیم. این که معروف خواهی شد و الان میخوایم یاد بگیریم. و مریدا خانم هم سلام میرسونه ولی دوست نداره که بیارمش خیلی اینطوری. بسیار خب، توی بینگیلی برامون نوشته که am I going to fall in love؟ آیا قراره که عاشق بشم؟ Yes and you're going to be very happy. آره و قراره که خیلی هم خوشحال باشی. عالی، خوش میگذره، خفن. بسیار خب، میریم توی تمرین اول توی بخش vocabulary توی قسمت verb phrases. توی این درس میخوایم بریم پیش رمال، میخوایم بریم پیش یک فرد شیاد که ادعا میکنه با خوندن کارت ها میتونه آینده ما رو بگه و توی آخر درس متوجه میشیم چرا یارو شیاده. روی این کارت ها رو نگاه میکنیم، هر کدوم اینا یه نماد دیگه و مثلا هر کدوم اینا واسه طرف در بیاد معنیش اینه که این اتفاق واسش میفته. اولی چیه؟ بیا یه سریاشو با هم نگاه کنیم. اولیش چیه؟ این یه four leaf clover، یه شبدر 4 برگه. این نماد شانسه. خب مثلا منظور اینه که تو قرار خوش شانس باشی. You're going to be very lucky. این چیه؟ 2 تا حلقه است. شاید فکر کنی یه نفرینه ولی در واقع ازدواجه و درست فکر کردی. مثلا میخواد بگه که you're going to get married, you're going to travel، یا مثلا you're going to buy a new house، یا you're going to get rich، یا اینجور حرف. ازمون پرسیده که do people in your country go to fortune tellers or use fortune telling sites on the internet? Why do you think they do this? Do you believe in fortune telling? ببین این یو میبینی ایتالیک اینجوری کج نوشته، تاکید میخواد بگه که روی اینه. Do you believe in fortune telling؟ آیا تو باور داری به fortune telling؟ و fortune telling اصلا یعنی چی؟ یعنی پیش بینی، از این آینده بینی یا کفخانی و نمیدونم این چیزا که خرافات همش. خب میگه که آیا مردم توی کشور شما میرن پیش fortune tellers or use fortune telling sites on the internet، یا از سایت‌های پیش بینی کننده آینده خوان و فلان تو اینترنت استفاده میکنن؟ Why do you think they do this؟ فکر میکنی چرا این کارو میکنن؟ Do you believe in fortune telling؟ آیا شما باور دارید به fortune telling، آینده بینی و کف بینی و این حرفا؟ و نه، من معلومه که باور ندارم. و چرا فکر میکنم این کارو میکنن؟ Because I think they're looking for hope. They're looking for a tiny resemblance, a glance of hope which these charlatans sell. خب میایم اینجا بهمون گفته که what pictures can you see on the fortune tellers cards؟ میگه که چه عکسایی رو میتونید توی کارت این fortune teller ببینید. Match the cards and verb phrases. گفته کارت ها و verb phrase ها رو با هم دیگه مچ بکنید. چیا داره میخونیم؟ Become famous, get a new job, get married, meet somebody new, fall in love, get a lot of money, have a surprise, be lucky, travel و move to a new house. نگاه کردیم دیگه با هم دیگه. مثلا این عاشق شدن است، این شانس است، این get married است، این move to a new house، این get a new job، این get rich فلانه. خیلی خوب. خب اولیشو خودش نوشته. A میشه be lucky، خوش شانس خواهی بود. You're going to be lucky. حالا you're going to شو نگفته، فقط فعلا be lucky و نمیدونم travel و این حرفا رو گفته. اولی be lucky. حالا B چی میتونه باشه؟ این دومیه کدوم یکی از اینا میتونه باشه؟ علامت تعجب معمولا به معنی سورپرایز و غافلگیری دیگه. پس میایم میگیم که have a surprise میشه B به همین راحتی. حالا میایم نگاه میکنیم C چیه؟ خب fall in love دیگه، مثلا عاشق شدن. میایم نگاه میکنیم اینجاست، مینویسیم C. D چیه؟ 2 تا حلقه ازدواجه. get married. میایم مینویسیم D. اوکی. بعدی ای چیه؟ این معروف شدن است دیگه، ستاره میشه. You'll become a star. پس میایم اینجا پیدا میکنیم become famous رو و مینویسیم ای. بعد ای F، یه هواپیماه که خب منظورش travel و سفر کردنه. میایم travel رو پیدا میکنیم مینویسیم جلوش F. جی این چیه؟ این فرم از شمع ساخته شده. این منظورش meet somebody new، یه شخص جدید رو ملاقات کردن، یه آدم جدید رو باهاش آشنا بشی. و منظور مثلا دوست و رفیق نیست، منظور یکم رمانتیک و اینطوری است. خب بعدی این خونه چیه؟ منظورش اون اساس کشی کردن به خونه جدید دیگه. move to a new house. ان شاءالله برای همتون آرزو میکنم یه خونه خفن پیدا بکنید. اچو می‌نویسیم اینجا. بعدی I، این شغل جدید پیدا کردن است. پس میایم می‌نویسیم get a new job. و آخریش چیه؟ get rich، پولدار شدن. have a lot of money، get a lot of money.
می‌نویسیم J. و ممنون میشم که یادت نره که شهریه این کلاس‌ها لایک و کامنت زیر هر ویدیوه. پس همین الان از این تایم استفاده کن تا بری لایک و کامنت رو بذاری. چرا؟ چون تو می‌خوای انگلیسی یاد بگیری، من می‌خوام انگلیسی بهت یاد بدم. کجا انگلیسی یاد میدم؟ تو یوتیوبم چجوری رشد می‌کنه؟ اگر تو لایک و کامنت بذاری. اگه لایک و کامنت بذاری به اشخاص بیشتری میرسه این کانال و اونا هم میتونن استفاده کنن و 3-4 میلیون پول کلاس ندن و رایگان استفاده بکنن. بسیار خوب. توی بخش پرونانسییشن اول میخوام یه کلک یادت بدم. approximately یعنی تقریباً، حدوداً. approximately 80% of 2-syllable words are stressed on the first syllable. چی میگه؟ میگه تقریباً 80% کلمات 2 سیلابی استرسشون توی سیلاب اوله. مثل چی؟ argue، مثل چی؟ famous، مثل چی؟ boyfriend. حالا میایم یه وایس گوش میکنیم و این کلمه ها رو یاد میگیریم که استرس هر کدومشون کجاست. اما یه نکته هستش، توی این کلمه ها 4 تاشون هستن که استرسشون روی سیلاب دومشونه، مثل این قاعده‌ای که به ما گفته نیست. میایم وایسش رو گوش میکنیم و سعی میکنیم اون کلمه ها رو پیدا کنیم. 10.13 argue. میبینیم که استرسش توی بخش اولشه. خب بعدی ها رو گوش میدیم. believe. آها، این یکی از اون 4 تاست که استرسش توی بخش دومشه. believe. boyfriend رو بخش اولشه. famous بخش اولشه. fortune بخش اولشه به معنی ثروت، fortune یا شانس. future به معنی آینده است. future. idea یکی از کلماتیه که روی سیلاب دومش استرس میذاریم. خب lucky خوش شانس. married مزدوج، ازدواج کرده. money بخش اولش باز. problem بخش اولش باز. question بخش اول. surprise میبینیم که توی بخش دومشه که این استرسشو گذاشته. surprise بعدیش هم همینطوره. today. این دوتا هر دوشون استرسشون روی بخش دومشونه. میایم زیر بخش دومش خط میکشیم. خب travel به معنی سفر کردن و worry. به جز اینایی که خط کشیدیم همه اون یکی‌ها استرسشون توی بخش اولشونه. خب اینایی که خط کشیدیم استرسشون توی سیلاب دومشونه. میایم توی قسمت reading and listening. چی بهمون گفته؟ look at the photos and the title of the story. گفته به عکس‌ها و تایتل داستان نگاه بکنیم که توی این صفحه است. عکس‌ها رو می‌بینیم، یه خانومیه، یه آقاییه که روب به تن داره، به این میگیم روب، و می‌بینیم که انگشترهای $1 $2 از توی ایبی خریده و حالت مرموز بودن داره و با این کارتا میخواد آینده طرف رو بهش بگه. و اسم داستان چیه؟ It's written یا written in the cards. توی کارت ها نوشته شده. میدونیم که در داستان درباره یه رمال و نمیدونم کفبینی و کفخونی و این حرفای دیگه. بهمون گفته که read and listen to part 1 of the story. In pairs answer the questions. گفته که جفت in pairs answer the questions. گفته این سوالا رو جواب بدید. سوالا چی هست؟ Who does Jane want to see? جین میخواد کیو ببینه. Who is going to tell her about her future and why? کی قراره که درباره آیندهش بهش بگه و چرا؟ Why couldn't she see very well? چرا نمیتونست به خوبی ببینه؟ Why couldn't she see very well? خب متنش بچه ها این طرفه. توی قسمت پارت 1 متن 10.14 رو داریم. میایم با هم گوش میکنیم. 10.14 It's written in the cards. It's written in the cards. اسم تایتل داستانمونه. It's written in the cards. خب Part 1 قسمت اول. Come in. Said a voice. Said a voice. بیا تو. یه صدایی گفت بیا تو. Said a voice. Come in. Jane Ross opened the door and went into a small room. Jane Ross opened the door and went into a small room. جین راس در رو باز کرد و وارد یه اتاق کوچیک شد. خب There was a man sitting behind a table. There was a man sitting behind a table. یه آقایی، یه مرده پشت میزه نشسته بود. There was a man sitting behind a table. Good afternoon. Said Jane. Good afternoon. بعد از ظهر بخیر. Said Jane. Jane گفت I want to see Madame Yolanda, the fortune teller.
I want to see Madam Yolanda, the fortune teller. من میخوام مادام یولاندا رو ببینم. کی؟ The fortune teller. اون پیشگوه، اون رماله. Madam Yolanda is not here today. said the man. But don't worry. I'm going to tell you about your future. Madam Yolanda is not here today. خانم یولاندا امروز اینجا نیست. said the man. آقاه گفت. در ادامه میبینیم که تو کوتیشن مارک میگه یعنی ادامه حرفشه. But don't worry. ولی نگران نباش. I'm going to tell you about your future. من قراره که بهت درباره آیندت بگم. What questions do you want to ask? چه سوالایی میخوای بپرسی؟ What questions do you want to ask? Jane looked at the fortune teller. She couldn't see him very well because the room was very dark. خب میگه که Jane looked at the fortune teller. Jane به fortune teller نگاش کرد. She couldn't see him very well. نمیتونست به خوبی ببینتش. چرا؟ Because the room was very dark. چون که اتاق خیلی تاریک بود. خب who does Jane want to see? Jane wants to see Madam Yolanda. Who is going to tell her about her future? Why? The man is going to tell her about her future because Madam Yolanda wasn't there at the moment. به خاطر اینکه خانم یولاندا اون موقع اونجا نبود. و why couldn't she see very well? Because the room was dim. Because the room was dark. There was not a lot of light. It was dim. It was dark. Okay? بسیار خوب. میایم 10.15 رو گوش میکنیم. 10.15. Part 2. قسمت دومشه. Well, I have a problem with my boyfriend. We argue all the time. میگه که well, I have a problem with my boyfriend. که خب من یه مشکلی با دوست پسرم دارم. We argue all the time. تمام مدت داریم دعوا میکنیم. We argue all the time. I'm not sure that he loves me. I want to know if we're going to stay together. I'm not sure that he loves me. مطمئن نیستم که دوستم داشته باشه. I want to know if we're going to stay together. میخوام بدونم که آیا ما قراره با هم دیگه بمونیم یا نه. میخوام بفهمم با هم قراره بمونیم یا قراره جدا شیم. Please choose 5 cards. But don't look at them. خب داره با یه حالت مرموزی میگه دیگه. میگه please choose 5 cards but don't look at them. لطفاً 5 تا کارت انتخاب کن ولی نگاهشون نکن. The fortune teller put the cards on the table, face down. میگه the fortune teller put the cards on the table face down. میگه که fortune teller کارتا رو به پشت گذاشت رو میز. face down یعنی روی کارتا به پایین بود. face down. خب Jane took 5 cards. جین 5 تا The کارت fortune برداره. teller turned over the first card. جین 5 تا کارت برمی‌داره و the fortune teller پیشگوی رماله turned over the first card. کارت اولیو برگردون پشت و روش کرد. خب This is a good card. میگه کارت خوبیه. This means you're going to be very lucky. This is a good card. این کارت خوبیه. این مثلا چیز خوبیه که این در اومد. This means you're going to be very lucky. معنی این اینه که تو قراره خیلی خوش شانس باشی. But am I going to stay with my boyfriend? But am I going to stay with my boyfriend? Jane asked. Jane میپرسه. Jane asked, Maybe. شاید. said the fortune teller. Fortune teller We جواب need to میده. look at the other cards first. We need to look at the other cards first. اول باید بقیه کارت ها رو نگاه بکنیم. Maybe. شاید مثلا با اون باشه. خب حالا میایم این قسمت ها رو پر میکنیم. بهمون گفته که Jane has a problem with her boyfriend. Jane با چی مشکل داشت؟ با دوست پسرش مشکل داشت. She chooses how many cards? چند تا کارت انتخاب کرد؟ 5 cards. بعدی داره میگه her first card means she's going to be جای خالی very lucky یا lucky. کارت اولش معنیش میشه که قرار خیلی خوش شانس باشه. Jane asks the fortune teller if she's going to جای خالی with her boyfriend. Stay. Asks the fortune teller if she's going to stay with her boyfriend. میپرسه که آیا قراره من با دوست پسرم بمونم یا اینکه چی؟ حالا توی 10.16 بهمون گفته که read and listen to part 3. به قسمت سومش گوش بکنید. In pairs جفت answer the question. سوالا رو جواب بدین. What's the second card? کارت دومی چیه؟ What does it mean? معنیش چیه؟ الان حالا گوش ندادیم هنوز دیگه. Why is this a problem for Jane? چرا این برای جین مشکله؟ چرا این معضلی برای جین به حساب میاد؟ What's her third card? کارت سومش چیه؟ What does it mean? اون معنیش چی میتونه باشه؟ Who's Jim? جیم کیه این وسط؟ همون جیم که خودمون میگیم. Jim. Who's Jim? Where did Jane meet him?
جین کجا ملاقاتش کرد. What do you think the fourth card is going to be. فکر میکنی کارت چهارم قراره چی باشه؟ خب میریم 10.16 رو پلی میکنیم. متنش هم توی این صفحه پایینیه. 10.16. Part 3. Part 3. He turned over the second card. یکی کارت دومو پشت رو کرد. He turned over the second card. Turned over میتونه به معنی مثلا رد کرد اومد هم میتونه باشه. اینجا معنیش اینه که برگردوندش، همونطور که صداشو میشنویم. A house. یه خونه. A new house. یه خونه جدید. You're going to move very soon to another country. میگه که یه خونه house, a new house, یه خونه جدید. You're going to move very soon to another country. میگه که خیلی به زودی قراره که به یه کشور دیگه‌ای بری حمل و نقل اساس کشی بکنی. خب But my boyfriend works here. He can't move to another country. But my boyfriend works here. ولی دوست پسر من کارش اینجاست. He can't move to another country. نمیتونه بره به یه کشور دیگه. خب Let's look at the next card. Let's look at the Said the next fortune card. teller. He turned over the third card. میگه که let's look at the next card. Said the fortune teller. Fortune teller گفتش که بیا به کارت بعدی نگاه بکنیم. He turned over the third card. کارت سومو پشت رو کرد برگردوند. خب A heart. یه قلب. A heart. You're going to fall in love. تو قراره عاشق بشی. Who with? Who with. با کی. Asked Jane. Asked Jane. جین میپرسه با کی Let قراره me عاشق بشه. concentrate. I can see a tall, dark man. He's very attractive. Yeah, okay, let me concentrate. خیلی خوب بذار تمرکز بکنم. I can see a tall dark man. میتونم یه مرد قد بلند و دارک ببینم. حالا این معنیش چی میتونه باشه؟ میتونه معنیش این باشه که پوستش تیره است. خب احتمالش کمه که معنیش این باشه مثلا شخصیت دارکی داره. خب Oh, that's Jim. و he's very attractive یعنی این که و خیلی هم جذابه. Oh that's Jim said Jane. میگه آها جیمو میگی. Said Jane. Oh that's Jim said Jane. میگه که جین گفت جیمو میگی. اوکی خب Who's Jim? Your boyfriend. میگه که who's Jim? Is he your boyfriend? آیا جیم دوست پسرته؟ No. Jim is a man I met at a party last month. چشمتون روشن. No, Jim is a man I met at a party last month. نه جیم یه مردیه که من توی مهمونی ماه پیش ملاقاتش کردم. He's an actor from New York. He's an actor from New York. یک بازیگر اهل نیویورکه. خب He says he's in love with me. It was his idea for me to come to Madame Yolanda. هیچی مشکوک نیست. میگه که he says he's in love with me. میگه که عاشقمه. It was his idea for me to come to Madame Yolanda. اصلا ایده اون بود که من بیام پیش مادام یولاندا. Okay? Well, the card says that you're going to fall in love with him. Well, the card says that you're going to fall in love with him. میگه خب کارت میگه که تو قرار عاشقش بشی. You're going to fall in love with him. Are you sure? مطمئنی؟ Are you Asked sure? Jane. Asked But Jane. what about my boyfriend? Asked Jane. But what about my boyfriend? ولی دوست پسرم چی؟ Let's look at the fourth card. Said the fortune teller. میگه که let's look at the fourth card. بیا به کارت چهارم نگاه بکنیم. Said the fortune teller. Fortune teller گفت. بسیار خوب. به این part 3 رو گوش کردیم. In pairs answer the questions. و جواباش هم به این صورت میگه what's the second card? What does it mean? A house. She's going to move to another country. یه خونه است که معنیش میشه قراره بره به کشور دیگه. Why is this a problem for Jane? چرا این مشکل برای جینه؟ به خاطر اینکه دوست پسرش نمیتونه اساس کشی کنه. Her boyfriend can move. اینجا معنیش این نیست که نمیتونه حرکت کنه. منظورش اینه که نمیتونه به یک کشور دیگه حمل و نقل کنه، نقل مکان کنه. بعدی شماره 3 میپرسه What's her third card? What does it mean? کارت سومش چیه و معنیش چیه؟ A heart. She's going to fall in love. یه قلبه و معنیش اینه که قراره عاشق بشه. و Who's Jim? جیم کیه؟ Where did Jane meet him? جین کجا ملاقاتش کرد؟ Jim is an actor from New York. She met him at a party. جیم یه بازیگر از نیویورکه و اون she هم توی یه پارتی ملاقاتش کرد جین. حالا توی بخش 10.17 بهمون گفته که listen to part 4. With a partner, complete the information. به part 4 گوش کنید و با یک نفر این اطلاعات کامل کنید. میخونیم سوالا رو یه دور قبل اینکه اونو گوش بدیم. Her fourth card means she's going to جای خالی her boyfriend and go to جای خالی with Jim.
میگه که کارت چهارمش بهش میگه که قرار دوست پسرش رو جای خالی کنه و با جیم بره جای خالی. شماره 2 very soon they are going to جای خالی. خیلی به زودی اونا قراره که چی کار کنن با هم دیگه. Jane asks if she's going to be جای خالی and the fortune teller says جای خالی. جین میگه که اگر قراره چی باشه و fortune teller هم میگه که آره فلان طوری میشه و she pays the fortune teller جای خالی pounds. این علامت پاوند دیگه. میگه چقدر پول میده به fortune teller. بسیار خب 10.17 رو گوش میکنیم. متنش رو ولی روی کتاب معلم نگاه میکنیم. 10.17. Part 4. Part 4. The fortune teller turned over a card with 2 rings. میگه the fortune teller turned over a card with 2 rings. میگه fortune teller یه کارتیو که 2 تا حلقه داشت برگردوند. خب روی کارت عکس 2 تا حلقه انگشتری بود. خب Now I can see everything clearly. You're going to leave your boyfriend and go away with the other man, with Jim, to another country. میگه now I can see everything clearly. میتونم همه چی رو به خوبی متوجه بشم. You're going to leave your boyfriend and go away with the other man, with Jim, to another country. میگه که ببین اصلا قراره که دوست پسرتو بذاری کنار و با یک مرد دیگه با اون جیم بری به یک کشور دیگه. اوکی. And very soon you're going to get married. و خیلی به زودی قراره که ازدواج بکنی. Very soon you're going to get married. و به زودی هم قراره که ازدواج بکنی. Married? Married? To Jim? To Jim? Am I going to be happy with him? اوج داستانه. میگه که ازدواج کنم با جیم ولی آیا باهاش خوشحال خواهم بود و اون دوست پسرم که درک دیگه کلا. خب You're going to be very happy together. I'm sure of it. You're going to be very happy together. I'm sure of it. قراره که با هم دیگه خیلی خوشحال باشین. من مطمئنم. Jane looked at her watch. Oh no. Look at the time. I'm going to be late for work. میگه oh no, look at the time. I'm going to be late for work. یه جین به ساعتش نگاه میکنه و میگه که oh no, look at the time. وای نه ساعت رو ببین کی شده. I'm going to be late for work. دیرم میشه برای کار. خب She stood up. بلند شد. Left She a stood up. £50 note on the table and ran out of the room. میگه که ایستاد یه اسکناس 50 پوندی گذاشت رو میز و از اتاق دوید بیرون. And ran out of the room. حالا می‌بینیم این سوالایی که پرسیده بود جواب میدیم. Her fourth card means she's going to جای خالی her boyfriend leave means she's going to leave her boyfriend and go to جای خالی with Jim another country. یکی قراره بره به یک کشور دیگه با جیم. تو این بخش دوم گفته بود که very soon they are going to get married. خیلی به زودی قراره که ازدواج بکنن. Jane asks if she's going to be جای خالی happy. جین میپرسه که آیا خوشحال خواهد بود، از زندگیش راضی خواهد بود. And the fortune teller says و fortune teller میگه very happy. قراره خیلی خوشحال باشی. She pays the fortune teller £50 و پولی هم که به فورچون تلر میده 50 پونده. بسیار خوب. با توجه به اتفاقایی که تا الان افتاده به نظرت قراره چی بشه؟ یعنی به نظرت چیزی که الان متوجه میشیم چیه؟ داستان چطوری قراره بچرخه؟ الان متوجه میشیم. میگه که now watch or listen to part 5 of the story in pairs answer the questions. میگه حالا به قسمت 5 داستان گوش بدین و سوالا رو جواب بدین. سوالا چی هن؟ Who was the fortune teller? کی بود fortune teller? Why did he pay Madam Yolanda £100? چرا به خانم یولاندا 100 پوند داد؟ What's the fifth card? کارت پنجم چیه؟ What does Madam Yolanda think is going to happen? مادام یولاندا فکر میکنه چه اتفاقی قراره بیفته؟ بسیار خب میایم 10.19 رو گوش میکنیم. متن 10.19 هم از کتاب معلم میبینیم با هم. 10.19. Part 5. The fortune teller stood up. He turned on the light. At that moment, a woman came in. میگه the fortune teller stood up. fortune teller ایستاد. He turned on the light. چراغ رو زد روشن کرد. At that moment, در اون لحظه, a woman came in. یه خانوم اومد تو. A woman came in. So, what happened? خب چی شد? She asked. So, what happened? صدای خانوم سیگاریه ها. خب She asked. It was perfect. She believed everything. میگه که عالی بود، همه چی رو باور کرد. کی؟
said Jim. اوه جیم بود کل این داستان و جیم داشت بهش میگفت مطمئنم که هیچ کس نفهمیده بود از اول قرار این اتفاق I بیفته. told you, I'm a very good actor. I told you I'm a very good actor. بهت گفتم من بازیگر خیلی خوبیم. خب She was sure I was a fortune teller. مطمئن بود که من رمالم. She was sure I was a fortune teller. خب He gave the woman £100. میگه he gave the woman به خانومه 100 پوند داد. He gave the woman 100 pounds. That's Jane's £50. And another £50 from me. Thanks very much, Madam Yolanda. Bye. میگه که that's Jane's 50 pounds and another 50 pounds from me. که این 50 pound جینه و یه 50 pound دیگه هم از منه. Thank you very much. Thanks very much, Madam Yolanda. Bye. و این دو تا 50 پوندی که گذاشت رو میزون فکر کنم الان چقدر میشه؟ 9 میلیون تومان میشه. بچهای مهمون خیلی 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 ویژه داریم. مایا خانومه که خیلی نمیاد پیشم و همین الان داره سعی میکنه فرار کنه و معمولا زخمی میکنه موقع فرار کردن. ممنون خانم یولاندا و خدافظ. Madam Yolanda took the money. خانم یولاندا پولو برداشت. خب The fifth card was still on the table, face down. She turned it over. It was the plane. میگه مادام یولاندا took the money. خانم یولاندا پولو گرفت. The fifth card was still on the table, face down. کارت پنجم همچنان روی میز بود و به پایین رو میز بود. She turned it over. It was the plane. برگردوندش و هواپیماه بود. She looked at it for a minute and then she shouted. She looked at it for a minute and then she shouted. میگه که یه دقیقه نگاش کرد و بعد فریاد زد. چه فریادی زد؟ Wait! فریاد زد wait وایسا. Young man! Young man. Don't travel with that girl! Her plane is going to... But the room was empty. میگه که وایسا مرد جوان با اون دختر سفر نکن هواپیماش قراره و But the room was empty. نریتور میگه که ولی اتاق خالی بود. حالا این سوالا رو جواب میدیم. Who was the fortune teller? Jim the actor that Jane met at the party. خب بعد میگه که Why did he pay Madam Yolanda 100 pounds? چرا به خانم یولاندا 100 pounds داد? Because she helped him. چون که بهش کمک کرد. She helped him. What's the fifth card? کارت پنجم چیه؟ می نویسیم a plane. What does Madam Yolanda think is going to happen? خانم یولاندا فکر کنه چه اتفاقی قرار بیفته؟ و اینجا دانش آموزا که شما باشین هر پیش بینی بدین من باید بگم آره آفرین درسته ولی خب درستش اینه که مادام یولاندا فکر میکنه که هواپیماشون قراره زمین بخوره و من نمیتونم با این قضیه هیچ شوخی بکنم. بسیار خب میایم با هم دیگه توی بخش 5 grammar. be going to حالت predictionsش. حالت ببین مثلا درس قبلی گفتیم که من میرم خونه نهار بخورم دیگه مطمئن بودم که میرم نهار خونه میخورم ولی prediction یعنی پیش بینی ممکنه هم اتفاق نیفته. She's going to be very lucky. قراره خیلی خوش شانس باشه. She's going to go on vacation next week. قراره بره مسافرت هفته دیگه ممکنه نره. خب میریم صفحه 142 grammar bank تنسی همون که بهت گفتم خیلی خیلی گرامرش زیاده. این سه خط گرامرش میگه که we can use be going to به اضافه یه وربمون که توی بیس فرمشه to make predictions to say what you think or can see is going to happen in the future. میگه که ما میتونیم از be going to به اضافه بیس فرم ورب استفاده بکنیم تا پیش بینی کنیم پیش گویی کنیم. یعنی چی؟ یعنی بگیم فکر میکنیم چه اتفاقی قرار بیفته یا اتفاقی که میبینیم قرار بیفته رو بگیم. مثلا توی 10.20 10.20 I think it's going to rain. من فکر میکنم قراره که بارون بیاد. I think it's going to rain. خب بعدی میگه You're going to be very happy. قراره که خیلی خوشحال باشی خیلی خوشبخت باشی. You're going to be very happy و I'm sure they're going to win. I'm sure they're going to win. من مطمئنم که اونا برنده خواهند شد. I'm sure they're going to win. بله و این سه تا عکس هم بچه‌ها برای گرامر این درس خیلی لازم بود. باید اینا رو مینوشت اینجا. چیه؟ این داره یه آقای قد بلندیه که یه چتر دستشه و چیکار داره میکنه؟ داره پیش بینی میکنه که بارون قراره بیاد. اینطوری میشه فهمید که قراره بارون بیاد. این چیه؟ اینو مادام یولاندا است. اون پیش بین است، پیشگو است. داره پیش بینی میکنه. اینا چیان؟ یه سری مجری مثلا ورزش تو ورزشگاه نشستن دارن گزارش میکنن. گزارشگر به اینا میگن فکر کنم. اصلا فوتبالی نیستم کاملا مشخصه. توی این صفحه‌ای که تمریناش توشه بهمون گفته که write predictions for the pictures.
برای عکس‌ها پیش بینی بنویسید، بگید که فکر می‌کنید چه اتفاقی قراره بیفته. خب اولیشو که خودش گفته he's going to play tennis، اینه که شماره نداره. he's going to play tennis، قراره تنیس بازی کنه. حالا توی شماره 1 چه اتفاقی میفته؟ اینا اومدن شام بخورن دیگه، پس میگیم they're going to have dinner، قراره شام بخورم. going to have dinner، they are going to have dinner. توی شماره 2 چیه؟ مثلا یه روز قشنگی می‌خوایم بگیم قراره روز قشنگی باشه. it's going to be a nice day، قراره روز قشنگی باشه. شماره 3 میخواد توجه اتوبوس رو جلب کنه، میگیم she's going to get the bus، میخواد سوار اتوبوس بشه، اتوبوس رو جلب بکنه یا حالا هر چی. بعدی he's going to، این چیه؟ میخواد یه املت درست بکنه. he's going to make an omelet. آملت هم حواست باشه اینطوری اوملت نوشته میشه و آخرش هم ای نداره، اشتباهی که خودم سالها میکردم. شماره 5 جای خالی ان ایمیل. چه اتفاقی داره میفته؟ یه خانومه داره ایمیل میخواد بفرسته، میگیم she's going to send an email. نمیدونم کتاب از کجا تشخیص داده که این خانومه، ولی خب ما قبول میکنیم. حالا میایم این طرف صفحه، به اون گفته complete the predictions with be going to and a verb. گفته که از این وربا استفاده بکنیم، اون be going to هم حالت درستش رو بیاریم، یه دونه اینا بذاریم درش، بذاریم تو جملمون. مثلا اولی که خودش حل کرده چیه؟ it's very cold. do you think it's going to snow؟ فکر میکنی قراره برف بیاد؟ اوکی، بعدی رو میایم حل میکنیم. You're driving too fast. We جای خالی an accident. We're going to have an accident. تصادف میکنیم انقدر تند داری رانندگی میکنی. خب بعدی She isn't a very good teacher. She جای خالی the exam. میخوایم بگیم pass نمیشه. She isn't going to pass the exam. Their new album is great. A lot of people جای خالی it are going to buy. آلبومشون حرف نداره. A lot of people are going to buy it. شماره 4 I have a lot of homework. جای خالی it tonight. I'm not going to finish it tonight. من قرار نیستش که امروز تمامش کنم چون not finish اینجا آوردیم. شماره 5 They're playing very well. I think they جای خالی the game. They're going to win. فکر کنم قراره که بازی رو برنده بشن. Look at the time. We're going to be late. ببین ساعت رو قراره که دیرمون بشه، دیرمون خواهد شد. بعدی Oh no, it's a horror movie. I know I جای خالی it. I know I'm not going to like it. میدونم که قرار خوشم نیاد، قرار نیست خوشم بیاد از فیلم ترسناک. خب He didn't write down her address. He جای خالی it. He's going to forget it. میگه که اون آقاه آدرس اون خانومه رو ننوشت، برای همین اون آقاه قرار یادش بره چون ننوشتتش. The baby's very tired. She's going to sleep well tonight. بچه خیلی خسته است، امشب قراره که خیلی خوب بخوابه. Tokyo is a wonderful city. You جای خالی a great time there. You're going to have a great time there. قراره که خیلی اونجا بهت خوش بگذره. برمیگردیم صفحه 83 و همین. یه درس دیگر هم یاد گرفتی اومدی جلو. فقط شهریه این کلاس‌ها رو امیدوارم گذاشته باشی که یه لایک و کامنت، چون تو هدفت انگلیسی یاد گرفتنه، من هدفم انگلیسی یاد دادنه. بیا به هم کمک کنیم و اگه امروز تولدته، تولد مبارک. فعلا خداحافظ.